از حرمت شکنان روز عاشورا در شعبه 15 دادگاه انقلاب اسلامی تهران به ریاست قاضی صلواتی برگزار و به اتهام‌های 5 نفر از متهمان این پرونده رسیدگی شد. مشروح گزارش این جلسه دادگاه در ادامه این بخش خبری تقدیم حضورتان خواهد شد. وزیر کشاورزی سنگال در دیدار وزیر جهاد کشاورزی استفاده از تجارب و دستاوردهای ایران را در توسعه و تولید محصولات کشاورزی به ویژه برنج خواستار شد. سنگال با مساحتی حدود 196,190 کیلومتر مربع در غربی ترین نقطه افریقا قرار دارد. این کشور با 5 کشور افریقایی و اقیانوس اطلس همجوار است. با توجه به اینکه در چند سال اخیر سطح روابط دو کشور افزایش پیدا کرده و هیئت‌های سطح بالایی در سطح ریاست جمهوری و وزرای مختلف با هم در این بخش‌های مختلف مذاکراتی داشتن و خوشبختانه پیشرفت‌های خوبی هم داشتیم. کشورمان قصد دارد در زمینه‌های پرورش گل، کشت برنج، گندم، دانه‌های روغنی، تجهیزات کشاورزی و صدور خدمات فنی مهندسی با کشور سنگال همکاری کند. Comme vous le savez, la République d'Iran explorait des pistes nouvelles pour une coopération beaucoup plus importante. ایشون میگن که دو کشور ایران و سنگال در زمینه‌های کشاورزی همکاری‌های خیلی خوبی داشتن و دو رئیس جمهور دو کشور آقای عبدالله باد و آقای احمدی نژاد که رئیس جمهور اسلامی ایران هستند در زمینه این همکاری‌ها تاکید زیادی داشتند و ما ورود این هیئت به کشور شما برای تاکید بر روی همین همکاری است و ما امیدواریم که در سال حال یا همین سالی که هستیم همکاری‌های دو جانبه در زمینه کشاورزی بیش از پیش وارد زمینه‌های جدیدتری بگردد. وزرای کشاورزی دو کشور برای خرید 1000 دستگاه تراکتور و تجهیزات جانبی آن از ایران تبادل نظر کردند. مبادلات کشاورزی دو کشور ایران و سنگال با تلاش وزرای کشاورزی این دو کشور به رقم بیش از 50 میلیون دلار خواهد رسید. معتمدی، شبکه خبر، وزارت جهاد کشاورزی. با نزدیک شدن سامانه بارزا از فردا در مناطق شمالی کشور بارش برف و باران آغاز می شود.